الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. امیدوارم که لحظاتون پر از خیر و برکت باشه. موضوعی که خیلی جای بحث داره و این روزا خیلی به اون توجه میشه، بحثی که مرتبط به زنان هست. آیا در اسلام جایگاه خاصی به اونها داده شده است؟ و از جمله قضایایی که شاید هم تعداد فراوانی از مسلمانان از اون آگاهی خوبی ندارند و همین که دیگران بر علیه اسلام از اون استفاده میکنند، بحث اشتغال زنان هست. آیا کار کردن زنان در محیط خارج از خونه خود امری است که اسلام مطلقاً اون رو حرام کرده است یا مطلقاً اون رو حلال کرده است یا اینکه قواعد و ضوابط خاصی برای اون گذاشته است؟ بحثی که امروز در خصوص اون صحبت خواهیم کرد بحث اشتغال زنان هست. آیا مشغول شدنشون به کار و فعالیت از دیدگاه اسلام چگونه هست و آیا اصلا ضوابطی برای اون گذاشته شده است یا مطلقاً آزاد هست، همون گونه برای مردان آزاد هست؟ مهمان گرامی برنامه جناب شیخ عبدالله کشتکار هستند. سلام دارم خدمت. علیکم السلام و رحمت الله. بسیار متشکرم از اینکه قبول زحمت فرمودید و سلام علیکم با بینندگان بفرمایید تا وارد مسئله بشیم ان شاء الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله و صحبه و من والاه. بنده هم به نوبه خودم خدمت شما سروران گرامی عرض ادب و احترام و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و در خدمتتون هستم. بسیار متشکرم. ابتداً بحث اینکه کار اشتغال زنان مقدمه یا تعریفی از این باب بفرمایید تا وارد بقیه مسائلش بشیم ان شاء الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. بله، همونطور که اشاره فرمودید این بخش و موضوع اشتغال زایی زنان یک بحث بسیار مهمی است که در مورد اون در واقع قیل و قالهای زیادی شده. بله. اما اجازه بفرمایید قبل از اینکه وارد اصل مبحث بشیم به عنوان یک مقدمه و مدخلی باشه برای اصل موضوعمون. بله. با یک مقایسه کوتاهی در مورد حقوق زن بله. در دین مبین اسلام و مقایسه با قوانین قبل از اسلام. بله. اگر یک مقایسه کوتاهی داشته باشیم به این نتیجه مسلمی و مثبتی خواهیم رسید برای اینکه یک زن در دین مبین اسلام به لحاظ حقوق به طور وافی و کافی کاملا دریافت نموده. بله. و اصلا قابل مقایسه نیست با قوانین ما قبل از اسلام، چه در زمینه تملیک، چه در زمینه ارث، چه در زمینه دیه و منزل و مسکن و تمام مسائل دیگر. پس اینجاست که اگر خوب دقت کنیم اسلام آمد و به این زن شخصیت داد. بله. و اگر خوب دقت کنیم و مراجعه کنیم به آیات کریمه قرآن کریم و به فرمایشات نبوی علیه الصلاة والسلام متوجه میشویم که مد نظر دیدگاه اسلام ان اکرمکم عند الله یتقاکم و مد نظر این است که ملاک و معیار تقواست، نه قشر خاصیه، برای اینکه این موجود از قشر زنان و یا اینکه موجود از قشر مردان پس افضلیت در نظر گرفته بشه. نه، چنین نیست. پس ملاک و معیار تقواست. از این رو الله عز و جل به عنوان مثال و عاشروهن بالمعروف. بعد به عنوان مثال پیامبر علیه الصلاه و السلام میفرمایند که کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته. در این مورد آیات فراوانی داریم که در واقع همان حقوق زن در اسلام میرسند. اما الان یک بحثی در واقع در مورد اون قیل و قالهای زیادی عنوان میشه در مورد فعالیت‌های اقتصادی زنان. پس میخوایم در این مورد آرایشی داشته باشیم برای اینکه ببینیم واقعا از دیدگاه قرآن و سنت اشتغال زایی زنان همونطور که اشاره فرمودید مشغول شدنشون به کار و فعالیت اقتصادی چگونه است؟ حالا بحث اقتصادی خودش یه موضوعیه، اینکه آیا فعالیت اقتصادی یا فعالیت فرهنگی یا فعالیت به هر نوعی فعالیتی که باشه همه اینها تحت پوشش یک موضوع قرار میگیره یا اینکه فقط فعالیت زنان بحث میشه
این دوتا به هم مرتبط به نظر شما؟ بله، به هر حال زمانی که اون چیزی که ثابت شده اگر ما بازگردیم و این موضوع ریشه دار کنیم، ببینیم که اصل و اساس اون در قرآن و سنته، اون چیزی که ثابت است در واقع زنان فعالیت‌های مختلفی داشتن در عهد نبوی، در عهد صحابه رضی الله عنهم. فعالیت‌های اقتصادی داشتن، فعالیت‌های فرهنگی داشتن، در مورد در واقع صنایع دستی و الی آخری. تمام این موارد، در تمام این موارد فعالیت داشتن. الان یک زن چی در فعالیت‌های فرهنگی در واقع خودشو مشغول کنه یا چی در فعالیت‌های اقتصادی، الان در هر دو مورد یک سری ضوابطی باید رعایت بشه. بله. پس اگر این ضوابط رعایت بشه، هر دو مورد از دیدگاه اسلام مباح میشه. اگر همان فعالیت‌های فرهنگیش در نظر بگیریم که ممکن است در واقع کسی فکر کند که این فعالیت فرهنگیه، همین فعالیت فرهنگی چنان که در اون ضوابط رعایت نشه، باز هم به لحاظ شرعی محظور می باشد. درست. پس اینجاست که اصل و اساس بایستی مراجعه بشه به همون ضوابط، با اون شرط و شروطی که قرار داده شده. در اصل اسلام نیومده کار و فعالیت زن رو ممنوع کنه یا تحریم کنه. احسنت. اگر ما خود دقت کنیم، این اصله، یعنی اصل اینه که ممنوع نیست. اصل بر اینه که در دین مبین اسلام محظوری نیست، ممنوعیتی نیست برای قشر زنان بر اینکه وارد فعالیت‌های مختلفی شوند. اگر ما بیاییم در مورد همون که اصل موضوع خرید و فروش، کار و فعالیت، الله وحده عز وجل چی می‌فرماید؟ و احل الله البیع و حرم الربا. پس اینجاست که خرید و فروش الان مباح شده در دیدگاه اسلام. در اینجا دیگر قید نشده، ذکر نشده که برای مردا قید نشده. پس اینجاست در اصل بر این است که این امر مباحی است، هم برای قشر زنان و هم برای قشر مردان. یعنی میشه از این فرموده جناب علی فهمید که آیاتی که در قرآن کریم اومده است و مخاطب اونها همه مسلمانان هست، چه زن چه مرد، تفاوتی در مخاطب بودن آیات قرآن کریم نداریم مگر جایی که اختصاص اومده باشه. بله. ولی به شکل عام همه آیات، اون آیاتی که اومده هم برای مردان اومده هم برای زنان، جدا نشده مگر اختصاصا آیه خطاب شده باشه یا نساء من نبی مثلا. بله. وقتی که به قرآن کریم مراجعه کنیم، در واقع همطور که اشاره فرمودید، اوامر و نواهی به طور مطلق و عموم برای زنان و مردان باشد، برای عموم مسلمین. درست. از مرد و از زن. تازه فراتر از این اگر خوب دقت کنیم، حتی یعنی خطابی که به ضمایر مذکر در قرآن کریم آمده شامل هر دو قشر میشه. به عنوان مثال یا ایها الذین آمنو، ای کسانی که ایمان آورده اید. و آیات دیگری که در مخاطب به ظاهر مرده، ولی خب الان همین خطاب شامل هر دو مورد میشه. اما آیاتی داریم که در واقع خاص زنان است، در مورد مسائل طلاق، در مورد مسائل امور اجتماعی و در مورد حجاب، در مورد زمینهای مختلف. بله، اونجا به عنوان مثال الله وحده عز وجل زمانی که میفرماید که وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج، این خطابی است صریحه و روشن و واضحه که مورد خطاب اینجاست زنان مؤمنان. ولی الان یک موردی هم بایستی به اون اشاره کنیم، باز هم پاره از آیات کریمه قرآن کریم به عنوان مثال زنانی مورد خطاب قرار میدهد، به عنوان مثال امهات المؤمنین یا اون زنانی که در عهد نبوت بودند. بله. خب الان هر چقدر که این آیاتی که مورد خطاب اونها امهات المؤمنین هستند یا دختران پیامبر هستند و الی آخره، این آیات هم عامه، شامل کل زنان امت، یعنی این حکم تطبیق میشه بر کل زنان. خاص زنان پیامبر نیست، بلکه به همه اختصاص داره. مگه آیاتی هست یا نساء النبی، خاص نساء النبی هست. ولی حتی در اون هم همونطوری که فرمودی باز هم معنی که وجود داره اختصاصیتی درش دیده نمیشه، بلکه عمومیت داره. وقتی که بحث اشتغال زنان رو میکنیم، جناب علی فرمودید که هیچ ممنوعیتی وجود نداره
بلکه ضوابط وجود داره. احسن. حالا قبل از اینکه به ضوابط برسیم یا بعدش صحبت خواهیم کرد، بحث مالکیت هست. آیا زنان ممنوعن از اینکه ملک داشته باشن، مالکیت چیزی باشن، یا باید حتما از کسی اجازه بگیرن برای اینکه ملکی رو به دست بیارن، مالی رو داشته باشن، ثروتی رو داشته باشن؟ حق اجازه دارن؟ باید از کسی اجازه بگیرن برای این؟ آیا کسی دیگری حق داره از پدر و برادر و خواهر و شوهر گرفته که براش تعیین تکلیف کنند که این مال رو داشته باشه یا نداشته باشه، یا به خواست اونها درش تصرف بکنه؟ این رو بعداً صحبت خواهیم کرد. ولی ابتدا بپردازیم به بحث ضوابط. چه ضوابطی وجود داره برای اینکه زنان اشتغال پیدا بکنن؟ از ضوابط مهم این است که در واقع یک زن، همونطوری که اشاره داشتیم، هیچ ممنوعیتی نیست. یک محظور شرعی هم به طور صراحت وجود ندارد برای اینکه یک زن از فعالیت‌های اقتصادی به عنوان مثال ممنوع بشه. اما همونطوری که اشاره شد، پس ضوابطی، از جمله این ضوابط هر کدام از هر خواهری که در هر کدام از این مسائل فعالیتی داشته باشد، اولین موردی که در واقع و یا اولین ضابطی که بایستی به اون توجه کند این که خلوتی در کار نباشد. یعنی اینکه به عنوان مثال یک خواهری در اداره‌ای به عنوان یک کارمند شاغله، خب هیچ ممنوعیتی نیست. اما اینجاست که بین این کارمند زن با یک کارمند مرد خلوتی صورت نگیره. بله. چرا که در این مورد پیامبر علیه السلام می‌فرماید مجتمع اثنان الا و ثالثهما شیطان. بله. الان این خلوت در نهایت ممکن است در پاره از این مسائل منجر به فساد بشه، منجر به وسوسه های شیطانی بشه. همونطور که میشه. بله. و هست، یعنی امکان پذیر، امکان نداره که زن و مردی تنها باشند و وسوسه نشن. حداقلش این هست. بله. پس اینجاست که ضابط مهمی این که خلوتی در کار نباشد. بله. زمانی که یک زن بتواند این قضیه به ضابط مهم رعایت کند، پس ممنوعیتی در مورد فعالیت او نمیشه. مورد دوم اختلاطه. بله. اختلاط هم یک بحث مهمی است. یعنی این که در محیط کار در اونجا اختلاطی صورت نگیرد به اون صورت که در واقع بین زن و مرد اونجا اختلاطی باشه، هیچ گونه حاجزی نباشه. حالا اگه اجازه بفرمایید قبل از اختلاط بحث خلوت، تعریف خلوت رو مگه تعریف خاصی؟ حالا من مثال عرض میکنم. مثلا تاکسی که داره وسط شهر جلو چشم همه مردم هست، ولی یک زن و مردی داخلش هستن. بله. یا حالا بعضی از خانم‌ها هستن که راننده تاکسی هستن. در خیلی از کشورها هست که خانم‌ها هستن، کشورهای اسلامی رو عرض میکنم، خانم‌ها هستن که راننده تاکسی هستن و مردم سوار این تاکسی میشن. امکان داره گاه وقتی هم یک مردی فقط وارد بشه و با این راننده این تاکسی که خانمی هست تنها میشه. آیا این خلوته؟ بله این خلوته. بله. الان خلوت به این معنی، همونطور که اشاره کردن جالبه، خلوت اینجاست که در واقع در هر محیطی که باشه، چی در محیط تاکسی، چی در محیط مسافرت، چی در محیط منزل، چی در محیط اداره، در هر محیطی که باشه، چنان که فقط زن و مرد بیگانه‌ای با یک دیگر باشند بدون شخص ثالثی، اینجاست که این خلوته. این که جلو چشم مردم هست این مانع نمیشه از این تعریف رو چیز کنه، یعنی خارج بشه از این تعریفی که جناب علی فرمودید. مثلا آیا هدف از خلوت فقط تنها بودن؟ یعنی من مثال عرض میکنم اینکه تنها باشند ولی چون در وسط خیابون هم میبینن مرتکب کار خلافی نشن. اگه اجازه فرمایید میام برنامه رو ببینیم، برمیگردیم و جواب ان شاء الله از جناب علی بشنوم. بینندگان عزیز با ما بمونید و بعد از میان برنامه ادامه موضوع کار و اشتغال زنان. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. بحث ما در مورد اشتغال زنان هست و سوالی که مطرح شد ضوابط این چی هست و ابتداعاً اونی که مطرح شد در بخش اول صحبتمون این هست که اشتغال زنان
هیچ ممنوعیتی ندارد، بلکه ضوابط براش گذاشته شده است فقط. و اون ضوابطی هم گذاشته شده است نه به خاطر این هست که زنان رو کمتر از مردان فرض کرده باشند، بلکه این ضوابط به خاطر خصوصیتی است که زنان دارند و بخشی از اون هم مرتبط به مردان میشه، نه اینکه خود زنان باشند. اولین ضابطه رو جناب عالی فرمودید خلوت هست و بحث این بود که جاهایی که عمومیت داره ولی خب در اون مکان تنها زن و مردی هستند. مثال تاکسی رو زدیم، تو تاکسی امکان داره یک زن و یک مرد فقط باشند، حالا راننده مرد باشه یا راننده زن باشه. چون بحث اشتغال زنان رو کردیم، گفتیم که راننده این یک زنی باشه و مسافر یک مردی باشه. آیا این اختلاط صورت میگیره مادامی که جلو چشم دیده همه مردم هستن وسط خیابون داره راه میره این تاکسی؟ اینجاست که ما به این قضیه بایستی منجر بشیم که بیایم اختلاط و برای اختلاط درجاتی یا تعریف مشخص، یک تعریف مشخص، یعنی که درجاتی در نظر بگیریم. در اصل بر این است که زمانی که تعریفی از خلوت میشه این که یک زن و مردی به تنهایی خلوت کنند و کسی همراه اون نباشد، شخص ثالثی. و من باب اولا اون چیزی که شدت تحریم میرسونه برای این که در اماکن خاص باشه. الان اشاره فرمودید گاه وقتی مثلا خلوتی هست به همون تعریف میشه، زن و مردی شخص ثالثی نباشند، ولی خب در اماکن عمومی است. این هم به لحاظ شرعی اگر خوب دقت کنیم محظوراتی هست، اما یعنی اگر بخواهیم دقیق درجات ممنوعیتش کمتر از اونی هست، درجات ممنوعیتش نسبت به اون قضیه کمتر میتونه باشه. حالا مثالهای دیگه میشه از این زد. مثالی که این رو عرض میکنم، مدیر یک اداره یا یک کارمندی، یه خانمی هست پشت یه میزی توی اتاق نشسته، مراجعه کننده هایی که میان، کاربرایی که میان، مراجعه کننده میاد میشینه. اگر اینکه خب خیلی مواقع است میاد میشینه و در مورد همون موضوعی که خلاص اومده برای انجام کارش رو انجام بده. اگه در بسته باشه این خلوت هست، اگه در باز باشه بازم خلوته. احسن. الان توجه فرمایید، الان اگر چون در بیرون کسی دارن میان میرن، میان یا شیشه ای هست، اصلا دیواری که وجود داره دیوار شیشه ای، همه بیرون رو میبینن. الان ما اگر خوب بخوایم در مورد این قضیه مسائلی عنوان کنیم، الان همون طوری که اشاره فرمودید در باز باشه، حالت همان تقریبا میشه گفت اماکن عمومیه. بله. یعنی میشه این حکم نسبت به اون داد. الان خطر این نسبت به اینکه در بسته باشه به مراتب کمتره. بله. پس اینجاست که امروز اگر خوب دقت کنیم متاسفانه ما به این منجر میشیم که این قضايا در مورد این قضايا تقریبا نادیده بگیریم. چرا؟ این از اموری که امروز جامعه اسلامی به اون گرفتار شده. بله. وگرنه اگر ما خوب دقت کنیم یکی دیگر از ضوابطی که این مشکل حل میکنه اینه که یک زن در چه جاهایی بایستی کار کنه، در چه جاهایی بایستی فعالیتی داشته باشه. پس ما اگر خوب دقت کنیم تمام این موارد در کنار یکدیگر قرار بدهیم دیگر این مشکلات رو نخواهیم داشت. یعنی اینکه به جای اینکه همونطوری که اشاره فرمودی در اینجا مدیر یک اداره مرد باشد، خب همون منشی اون مدیر اداره چرا زن باشد؟ اون هم میتونه مرد باشه. پس یک جایی که مدیر اداره یک خانمی خواهری باشد، منشیش همون خواهر باشه. پس این قضیه به لحاظ قوانین وضعی قابل تنظیمه، میشه تنظیم داشت، میشه به اون یعنی ضوابطی داد. اما الان متاسفانه بله شاهد این گونه قضايا هستیم. بله. اما الان که این قضايا حاصله و موجوده و وجود داره، بله ممکن است. من میخوام یک سوال دیگه مطرح کنم، بحث این که مادامی که بحث خلوت کردن رو مطرح کردیم و موضوع امروز همونطوری که جناب عالی فرمودید جامعه بهش مبتلا هست و وجود داره، با تعم به البلوا شده به عبارت دیگری. بحث این که هدف از این که ممنوعیت خلوت کردن، آیا هدف حفظ زنان هست که کسی به حقشون بهشون تعدایی نکنه یا بهشون تعرض نکنه، حالا به حرفی، به صحبتی، به عمل ناشایستی بهشون درشون تعرض نکنه، یا هدف اینه که جلوی به تعبیر عامیانه ترش جلوی فساد گرفته بشه؟ نه الان اگر خوب دقت کنیم جناب عالی مثالی زدید که اگر در یک به حساب اداره‌ای در یک الان دفتری یک برادر و خواهری نشسته باشند، شیشه هم باشد، خب همه الان همه از بیرون میبینن، رفت و آمدی که هست همه از بیرون میبینن، ولی خب باز هم
به لحاظ شرعی این قضیه میتواند محظورات داشته باشه. چرا که فساد اینجاست که فساد تنها این نیست که به ظاهر در واقع بین این زن و مرد بیگانه علیاذ بالله مسائلی پیش بیاد، خلوتی به اینجا منجر بشه که یک سری عملی بشه، یا اینکه یک مسائلی پیش بیاد که در واقع خلاف عرفه. بله. نه، الان همین خلوت میتونه به لحاظ همون گفتاری باشه، همون خلوت میتونه در واقع همون خنده و لبخندی باشه. پس دیدگاه اسلام ممکن است الان بعضی از خواهران به عنوان مثال این توجه داشته باشن برای اینکه بگون که اینو عنوان کنن، بلکه دید اسلام داره سخت میگیره. اسلام نسبت به قشر زنان این همه سئونیت داره، اسلام این همه بی‌انصافی و اجحاف میکنه در حق. نه، چنین نیست. هدف از دیدگاه اسلام و این همه قوانین سخت و نظم و انضباط‌های سختی که در نظر گرفته شده صرفاً به خاطر خود زنان است، برای حفظ حقوقشون و حفظ آبرو و ارز زنان، لا غیر. پس این همه ضوابطی که عنوان میشه، اسلام این عنوان میکنه که ای زن، ای خواهر، ای فلانی، تو مشکلی نیست فعالیتی داشته باشید، کاری داشته باشید، در هر اداری بتونید استخدام بشید، ولی این ضوابط، این محدودیت ها را رعایت کنید. چرا اسلام آمده این کارو کرده و این مسائل و شرط و شروط هایی مطرح کرده؟ فقط و فقط برای این که در نهایت این زن رو حفظ کند. چرا که زن از دیدگاه اسلام یک موجود معززی مکرمی، اونو در واقع برای از روی گرامی داشت اون، احترام و تقدیر اون آمده است که این کار کنه که مبادا در اثر به عنوان مثال همین خلوت این زن به مفسده کشیده بشه. درست. پس در نهایت از این همه قوانینی که به ظاهر سخت اعمال میشه بر روند کاری زنان، صرفاً فقط و فقط به خاطر چه؟ به خاطر حفظ این زنان از یک سری افراد گرگ صفت. درست. چرا که بله ممکن است الان ممکن است یک خواهری به عنوان مثال با یک برادری در یک دفتری هم کار کنند، کارمندند و هر دو به عنوان یک برادر خواهر مسلمان هم باشند و هیچ مشکلی الحمدلله ایجاد نشه، چشم و دل هر دو پاک باشه. ولی یک نقطه باز میمونه اینجا، آیا در خلوت ها همیشه وقتی که خلوتی صورت میگیره اگه اینها هم مرتکب هیچ محظوری نشن، هیچ چیزی اتفاق نیفته، ولی کسانی که بیرونن وقتی که امکان داره تصورهای دیگه ای بکنن، اسلام حتی از این که دیگران به دیده اتهام، به دیده تهمت به طرف نگاه کنن، جلو این رو هم گرفته. و این جناب شیخ به مسئله جالبی اشاره فرمودید، الان من اینو به ذهن آمد. اگر خوب دقت کنیم در مورد شخصیت پاک خود رسول الله علیه السلام توجه فرمایید. پیامبر علیه السلام اعتکاف داشتن با یکی همسران خودش. بعد از اینکه یکی از این همسران که همراه او در مسجد بوده آمده به عنوان مثال خدمتگزاری پیامبر علیه السلام، بعد الان این خانم پیامبر، همون همسر پیامبر، میخواست که به منزل خود تشریف ببرن، پیامبر علیه السلام اون رو بدرقه میکنن، همراه او میان. یکی از اصحاب رسول الله علیه السلام رد میشن و اینجاست که در واقع یک نگاهی به پیامبر و همسرش میندازه. الان اینجا پیامبر علیه السلام با اون قلب مهربان و پاکش، پیامبر چی میفرمایند؟ خودشو معرفی میکند، به اون شخص معرفی میکند که من پیامبرم و این همسرمه. الان پیامبر علیه السلام شک و شبهه‌ای در این نیست که از خودش در واقع مطمئن است، اما اینجاست که اینو بنا به حکمت و بنا به اون چرا در دل اونها چیزی اتفاق نیفته. بله. در واقع الان پیامبر اصلا میخواد همون شخص رو حمایت کنه که مبادا در دل او، در ذهنیت او شکی بیفتد که بله چه کسی همراه پیامبر سوء ظن باشه، سوء ظن بشه و چه کسی متضرر بشه، نه پیامبر، همون شخص. از این بابت اشاره جالبی داشته. از این بابت الان اون دو کارمندی که همراه هم هستند چنان که در بسته باشه، هرچند که هم شیشه‌ای باشد، الان اون افرادی که در واقع رفت و آمد میکنند، حالا اگر همه نباشن درصدی از اونها دچار شک و شبهه میشوند که بله چه صحبتی رد و بدل میشه. این در واقع الان مثلا نیم ساعتی، 10 دقیقه، 1 ساعتی، اینا چه حرف و حدیثی بینشون رد بشه و الی آخره. پس اینجاست که ما برای اینکه هم خودمون از گناه و اینکه در نهایت به مفسده‌ای منجر نشویم، پس باز هم مسئولیت داریم که در واقع کاری کنیم که دیگران در مورد ما هم
شک و شبهه‌ای نداشته باشند که لااقل اونا هم گناهکار نشوند. در واقع بخش مهم این قضیه حفظ حقوق زنان هست لا شک. تا هر چیز دیگری. لا شک. در اینجا نیومده بس وسوسه های دل رو بکنه، چون وسوسه های دل کسی که تو وسط خیابون هم راه بره اگر از دور یه خانمی رو دید با کامل حجاب هم ببینه، اگه دلش مریض باشه باز هم میفته دنبال این موضوع و وسوسه میشه. یکی میگه که من اگر چادر زنی رو هم ببینم وسوسه میشم. خب در نتیجه به خودش برمیگرده، باید خودش رو به خودش بپرزه و خودسازی داشته باشه تا بتونه اینقدر یعنی کنترل روی خودش داشته باشه و جلو احساسات و جلو تمایلات نفسیش رو بگیره. اسلام جاهای دیگه ای اومده فرموده که جلو چشاتون رو بگیرید، هم به زن فرموده هم به مرد گفته، فرموده که در راه رفتن چگونه باشن، در حرف زدن چگونه باشن، همه اینها رو فرموده. در نتیجه اونی که وسوسه دل میشه، اونی که دنبال خواهش‌های نفسانیش میره، همه جا هست، حتی اگه خلوت هم نباشه. در اسلام، نگاه اسلام به این است که نگاه عمومیته در این گونه قضایا. زمانی که ما صحبت می‌کنیم در مورد خلوت، یه قانونی هست، اسلام آمده یه قانونی نهاده برای اینکه خلوت نباشه. الان نگاه اسلام به جزئیات قضیه نیست، برای اینکه الان ممکن است بعضی‌ها دل پاکند و مشکل ایجاد نمیشه پس خلوت کنن. نه اینطور نیست. این یک قانون عامه. آمده اسلام گفته خلوت نکنید، خلوت در نهایت منجر به فساد میشه. پس اینجاست که ما به طور کلی بیایم این قانونی که اسلام تعیین نموده اینو رعایت بشه، بدون در نظر گرفتن برای اینکه من انسان پاکی هستم، من فلان، برای خودمون یک سری دلیل تراشی کنیم. نه اینطور نیست و هیچ کس نمیتواند خودشو از گناه مسون بداره. چرا که این فرمایش نبوی، فرمایش علیه بالله الکی نیست، وحی است. وقتی پیامبر میفرمایند که اگر زن و مردی با هم بشین، الان این زن و مرد لازم نیست در یک دفتری مثلا در کنار هم باشند، مثلا خودمون که دو تا نشن. ممکن است این خلوت در تلفن باشه. امروز خلوت‌هایی از طریق واتساپ میشه، از طریق همین وسایل مجازی میشه، در اینستاگرام و فیسبوک و الی آخره. زمانی که اگر یک زن و مرد بیگانه با یک دیگر بیاین با هم چت کنن، پیام‌های رد و بدل کنن، اگرچه حتی در مورد مسائل دینی، این هم جایز نیست. این خلوتی به شمار می رود. چرا که در نهایت ممکن است در ابتدا با حسن نیت، برای اینکه من میخواهم به عنوان مثال خواهی بگوید که من میخواهم مردم رو دعوت بده، مردم رو دعوت کنم و یا اینکه آموزش رو ببینم روی دست فلان شیخ و اینجاست که شب و روز پیام‌های رد. نه، این جایز نیست. مگر اینکه حد الان وقتی گفته میشه ممنوع، یعنی ممنوع است. ولی الان ممکن است بازم از بس که همونطوری که اشاره فرمودید، از بس که جامعه گرفتار شده، اگر چنان که در نهایت هیچ مجالی نیست جز این که در واقع ما بایستی از همدیگر یاد بگیریم به این مسائل. اینجاست که قشر زنان خانم‌ها و خواهران برای خودشون گروه‌های درست کنن. 100 تا خواهری، 10 تا بیشتر کمتر باید در یک گروهی باشن. اینجاست که یکی از این خواهران بتونه به این بقیه چه آموزش بده. پس لازم نیست که اینکه یک خواهر و برادری بیان با یک دیگه خلوت کنند و حتی جایز نیست که در اونجا در یک گروهی برادر و خواهری باشند. در حد سوالهای شرعی، حالا گذشته از این، حالا بحث فضای مجازی رو فرمودید. در فضای مجازی اگه کسایی، یعنی خانم‌های میان سوالهای شرعی میگه، بحث ما حالا سوال شرعی و اینا نیست، بلکه بحث اشتغال هست. بله. ولی اگر چون اشاره فرمودید، اگه در حد سوالهای شرعی، حالا هر دو طرف میدونن، هم زن میدونه که تا کجاها داره اصل موضوعش رو بحث میکنه و تا از کجا به بعد دیگه داره فقط دوست داره حرف بزنه، با این یک جنس مخالف حرف بزنه. میگن در نمیدونم روانشناسی میگن یا همینطوری حرف بین مردم است، میگن حرف زدن با جنس مخالف لذت بخش. حالا هیچی هم نباشه، اگر بخوای در بحث مثلا چیزای عمومی حرف بزنی بدون هیچ نیازی، این هم میگن لذت بخشه. به خاطر همین طولانی میبینی یک زن و مرد، یک دختر و پسری طولانی حرف میزنن، در حرام حرف نمیزنن ولی دوست دارن دارن حرف میزنن. میان برنامه رو میبینیم، برمیگردیم خدمت شما. با ما بمونید، بعد از میان برنامه ادامه بحث
با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در دو بخش صحبت امروزمون پرداختیم به بحث این که کار و اشتغال زنان اساساً در اسلام ممنوع نیست، بلکه ضوابطی برای اون باید داشته باشه. در بحث دومون دکتر فرمودند که صحبت این هست که از جمله این ضوابط خلوت نکردنه. نباید خلوتی صورت بگیره بین زن و مردی، بین دو جنس مخالف نباید خلوت صورت بگیره. و تعریف شرعی از خلوت این بود که در جای قرار نگیرند که مظنه این بشه که یا دیگران درباره اونها فکر بد بکنند، یا حقی از حقوق این زن ضایع بشه، یا مورد تعرض قرار بگیره. هر کدوم از اینها در واقع حفظ حقوق خود انسان هاست، از همه مهمتر حفظ حقوق زنان است. بحث فضای مجازی رو فرمودید و حتی گاهن هم یک نوع از اشتغال همین فضای مجازیه. خیلی از کارها هست که امروز در فضای مجازی اتفاق میفته. حالا یا اپراتور هستن در یه جای جوابگوی سوالای مردم هستن، زن یا مرد، و مراجعه کننده هایی دارن در خود فضای مجازی. خیلی مواقع هست که حرف زدن های بدون ارتباط با کارشون هست و بعضی مواقع هم حرف زدن در ارتباط با کاره. اگر در حدود کارشون این خلوت صورت میگه، خب خلوت اگه قرار باشه یا از طریق تلفن یا از طریق مواقع تواصل اجتماعی یا اینترنت یا هر چیز دیگری که است، آیا این هم خلوت حساب میشه و باید حتما ضوابطی درش رعایت بشه؟ بله، در کل همونطور اشاره فرمودید گاه وقتی بله الان درصد بالایی از قضای تجارتی رو بله از طریق همین تلفن و دیگر فضای مجازی هم برگزار میشه. این مشکلی نیست، ولی خب این که در همان محدوده کار یعنی مختصر بشه. یعنی این که الان چنان که یه خانمی در مسائلی فعالیت داشته باشه، خب مجبور از طریق تلفن و الی آخر فضای مجازی این که کارهای خودش رو انجام بده. الان این خواهر بایستی فقط اینو بدونه که برقراری ارتباط تلفنی و غیره با فلان تاجر، فلان مرد در حد محدوده کار باشه. یعنی این که بله من این جنس ها رو میخوام، این فلان، این و اون چیزی که ارتباط داره با کار در مورد همون ارتباط کار باشه. اینجاست که حتی این خواهر خودشو باید تلاش کنه که فقط خودشو محدود کنه در محدوده کار. یعنی این که زیاده روی در این مورد نباشه. اینی که فرمودید، حالا ما صحبتتون رو قطع میکنم، این که مخصوصا بحث خلوت رو که اشاره میفرمایید، بعضی تصور میکنن که خاص فقط زنان هست، یعنی مرد نباید در این موضوع مسئولیتی نداره. مسئولیت مرد اینجا چی هست؟ به همون اندازه مسئولیت مرد، بلکه مسئولیت مرد ممکنه در واقع شدیدتر هم باشه در این گونه قضایا. اینطور نیست که فقط بگیم زنه مسئوله که خلوت نشه، مردم مسئوله. بله، این هر دو، چرا که در واقع چنان که علیاذ بالله این کار رو به فسادی به مفسده‌ای کشیده بشه، خب هر دو متضررن. اینجاست که گناه برای این گناه تنها متوجه قشر زنان نمیشه. الان اگر مردی همین کار کند و یا اینکه عامل در نهایت وسوسه این همکارش باشه و یا زنی باشه و الی آخری، این هم گناهکاره. پس اینجاست که در مورد قضایای اختلاط، خلوت، هر دو بایستی رعایت کنند. من تصورم اینه که در اینجا حفظ حقوق زنان بیشتر مطرحه تا مرد. از این بابت تأکید اسلام بر اینه که چرا این همه ضوابط در مورد قشر زنان رعایت گذاشته شده. اینجاست که اسلام آمده است که این قشر زن، همونطوری که در روایت‌های زیاد داریم، زن در کل تشبیه شده به یک چیز شفافی، به یک نوع شیشه‌ای. یعنی این زن زود متأثر میشه، زود خرد میشه، زود شکسته میشه. اسلام آمده این جنس لطیف و این جنس نر و این جنسی که در واقع زیاد بهش توجه کرده، آمده که تحت هر شرایطی که باشه اونو نگه بداره. چرا که این زن بیشتر از زن متضرر میشه. حتی درست است الان به ظاهر اگر ما خوب دقت کنیم به لحاظ گناه مرد با گناه زن اگر مرتکب خلاف شدن یکیست، اما اینجاست که اگر خوب دقت کنیم در جامعه چه کسی بیشتر متضرر میشه؟ همین زن است و در نهایت ممکن است در واقع زندگی خودش از دست بده. در نهایت ممکن است در واقع همه چی خودشو ضرر به باد بره. چرا که اینجاست که در نهایت اسلام آمده تأکیدات بیشتری نسبت به قشر زنان اینو
این هم شرط و شروط و ضوابط قرار داده و این هم اگر خوب دقت کنیم جناب استاد، این هم از اون غافل نباشیم که اون چی که اولاتر است برای یک زن و اون چیزی که مهمتر است برای یک زن، چنان که ضرورتی نباشد، چنان که نیازی نباشد، اونجا پدری باشد، برادری باشد، همسری باشد که نفقه او بدهد، او را بی نیاز کرده از فعالیت های اقتصادی، این زن ملازمتش به خونه و تربیت فرزندانش 100% و بدون شک از هر نوع فعالیتی بهتر است. این که واجبش است. بله. چون اینجاست واجبه. بله. یعنی واجب اصلی یک زن این است که فرزندان خوبی، یک نسل خوبی تربیت کند و به جامعه تحویل بده. پس اینجاست که ما هم باید این دقت کنیم که زمانی یک زن اضافه بر این رعایت این ضوابط، زمانی یک زن میتواند وارد مسائل فعالیت اقتصادی بشه که نیازهایی باشد. بله. خیلی به نقطه خیلی حساس و مهمی اشاره فرمودید، بس اینکه مسئولیت زنان، یعنی در واقع کسب درآمد و امرار معاش و تأمین مالی برای یک خانواده مسئولیت زنان نیست. بلکه حتی نفقه او بر عهده دیگران هست. نفقه وقتی که میگیم به عهده هست، به این معنی نیست که پدرش بهش صدقه بده، خیر به عنوان خیری بهش بده، یا برادرش یا پدر بزرگش یا هر کسی که از مردهایی که تو خونش هستن وظیفه‌شونه که این کارو بکنن. یعنی جزو واجبات مردهای یک خانواده است که هزینه زندگی زنان رو به کمال و تمام تأمین کنند. بله. اگر زنان به اضافه این حق تملک دارن، به اضافه این میتونن برن کار کنن، اشتغال داشته باشن، ولی باز هم پولشون نفقه کسی به عهدهشون نیست. یعنی یک زن مسئولیت این رو نداره از لحاظ شرعی و فقهی که هزینه زندگی یک خانواده رو بدهد. ولی مرد این وظیفه رو داره. بله. اگه زن رفت بیرون کار کرد، پولش برای خودشه، مگه اینکه اتفاقی کرده باشه با همسرش یا با پدرش یا با هر کسی دیگه. از این نظر از جانب دیدگاه اسلام اینه که یک مرد، همونطور که اشاره فرمودید، وظیفه شرعی اون، وظیفه قانونی اونه که به همان خواهر زیر دستی و یا همسری که زیر دست اون باشد این که نفقه او بده. و این در واقع منت نیست، واجب شرعی است. و اگر خوب دقت کنیم به بحث قوامه اگر ما اشاره داشته باشیم، چرا قوامه دست مردها داده شده؟ الرجال قوامون علی النساء بما انفقوا. به سبب همین نفقه‌ای که یک مرد به همسر خودش داده میشه، اینجاست که سکاندار منزل به عهده مرد سپرده شده. صرفاً چون هزینه میکنه، چون هزینه میده، چون هزینه میکنه، چون کار میکنه، چون تلاش میکنه، چون وظیفه‌اش این است که خانمش رو بنیاز کنه به لحاظ مادی. پس اینجاست که در وهله اول بایستی نیازهایی باشه، ضرورتهایی باشه. به عنوان مثال جالبه، یعنی تا زمانی که یک خانمی، یک زنی توی خونه پدرش هست، نفقش با پدره، اومد خونه شوهرش، نفقش با شوهره، اگه شد مادر، نفقش با پسرشه. یعنی در هیچ موردی نیست، یعنی واجب هست که هزینه زندگیش رو بدن. بله. و حتی با فقدان پدر اونجا وظیفه این دختر به عهده برادر بزرگترشه. بله. کلا اگر خوب دقت کنید به قضیه، این زن چه به عنوان خواهر، چه به عنوان دختر، چه به عنوان همسر، چه به عنوان مادر، کلا نفقش به عهده همون مرد سپرده شده. و اینجاست که چنان که نیازی نباشد برای یک زن، چرا خودشو وارد این همه دردسرها و در نهایت بایستی بیاید تمام این ضوابط رو رعایت کنه که کارشو شرعی بشه. ضرورتی نباشد این زن به عنوان یک ملکی، این رو اشاره فرمودید، به عنوان یک ملکی، این نقطه مهمیه، ولی اعتراض زیادی برش وارد هست از جهت‌های مختلفی. قبل از اینکه این اعتراضات رو عرض کنم، آیا این که میگیم که زنان تاج سرن، تو خونه ها نشستن، ملکه و پادشاه هستن، یعنی ملکه هستن توی خونه، معزز و مکرم هستن توی خونه، آیا اینها توجیهی نیست برای محدود کردن اونها؟ و گفته می شود که ما با این کار داریم اونها رو محدود میکنیم، اجازه فعالیت بهشون نمیدیم. آیا حوزه فعالیت زنان باید همیشه بیرون از خونه باشه یا حوزه فعالیتشون همیشه در داخل خونه است؟
نه این حوزه فعالیت میتونه، یعنی از در وهله اول ما بیاییم به عنوان یک قاعده در اسلام این است که محدودیتی نیست. یعنی یک زن میتواند در محیط منزل فعالیت داشته باشد، در محیط خارج از منزل همونطوری که در زمان صحابه بوده، همونطوری که همراه با همسرانشون در فعالیت اقتصادی بودن، کشاورزی بودن، باغداری بودن و در صنایع دستی مشغولن، در تجارت بودن. تا زمانی که در مکه بودن زنان، خب مکه یک شهر تجاریه، در تجارت بودن. اومدن مدینه در زراعت بودن و در جهاد و جنگ هم شرکت میکردن، در تعلیم هم حضور داشتن، در همه مواقع در واقع حضور داشتند. احسن. پس اینجاست که با نگاه به این ادله‌ای که اشاره فرمودید، اینجاست که از دیدگاه اسلام یعنی چی؟ یعنی این که زنان اجازه فعالیت خارج از منزل دارند. این یک مورد. مورد دوم، اگر ما بیاییم این اجازه فعالیت، اجازه یعنی براشون جایزه، نه اینکه واجبه که اونها کار کنند. درست. پس اینجاست که فرق بین واجب بودن و جایز بودن. در مورد مردم گفتیم واجب بر اونها که کار کنند و نفقه همسرشون بدن، اما در مورد زن واجب نیست بر اینکه اون کار کنه و نفقه شوهرش بده. اصلا در اسلام این آمده. پس اینجاست که هر دو مورد از دیدگاه اسلام جایزه. اما اینجاست که اسلام آمده است خب یک زنی که بخواد خارج از منزل فعالیت داشته باشه یک سری ضوابطی قرار داده برای اون. خب الان یک زنی بتواند این ضوابط رعایت کنه، وارد فعالیت‌های اقتصادی خارج از منزل میشه. این یک مورد. مورد دوم، الان یک زنی، یه خانومی هست که احساس بی‌نیازی میکند، میگوید که من نیازی نیست، هرچند که میتوانم فعالیت داشته باشم ولی نیازی نیست. در اونجا پدری هست، برادری هست، همسری هست که اونو بی‌نیاز کرده. خب اینجاست که الان ما بیایم در مورد اولویت‌ها در نظر بگیریم. اولویت یک زن چنان که نیاز مادی نداشته باشد، چنان که کسی باشد که او رو بی نیاز کرده باشد، اولویتش به این است که در محیط منزل فعالیت داشته باشد. و جناب استاد حتی در محیط محیط منزل یک زن میتواند فعالیت‌های مختلفی داشته باشد و یک کمک مادی بسیار بزرگی هم به همسرش داشته باشه. اگر ما بیایم الان دو مثال داشته باشیم. خدیجه ام المؤمنین رضی الله عنها به عنوان یک بانوی تاجری بودند، بازرگان معروفی بوده. بله. این خب فعالیتش کجا بوده؟ فعالیتش خارج از منزل بوده. پس این دلیل بزرگی است بر این که ما نمیتوانیم یک محدودیتی برای زن قائل باشیم. مورد دوم، حتی اگر بازگردیم در مورد داستان موسی و دختران شعیب، اونجاست که دختران شعیب دارن فعالیت میکنن. بله. داشتن فعالیت میکردن. بله. و در مسیر در نهایت به اینجا منجر شد که شعیب و پیشنهاد ازدواج دختر خودش به موسی. پس این میرسونه که فعالیت خارج از خونه، خارج از منزل به لحاظ شرعی ممنوعیت ندارد. اصل اساس این هست که جایز هست. میماند بعضی از ضوابط که یکی از ضوابط رو فرمودید و اون هم مسئله این که خلوتی صورت نگیرد بین زن و مرد اجنبی. این خلوت صورت نگیرد اساسا هم این برای اون شرع برای این گذاشته که حق زنان ضایع نشود و مورد تعرض قرار نگیرند. و در مقابل جناب صاحب ببخشید، در مقابل این هم وقتی میگیم عرض میکنیم اولویت ها در محیط منزل، مثالی داریم در مورد ام الحسنین هم. بسیار عالی. ما به انتهای برنامه رسیدیم. انشالله در برنامه دیگری در خدمت شما خواهیم بود. بینندگان عزیز، تا برنامه دیگر هم شما رو به خدای بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.